ما 16 تا تیرش رو همونجا در صحنه تیراندازی کردیم. از جنایت‌های قومی و قبیله‌ای چی می‌دونین؟ از پرونده‌های خونین، قتل‌های خانوادگی چی؟ کینه و انتقام و فجایعی که سر تعصبات و خرافات زندگی آدما رو بدون منطق و خیلی دیوانه‌وار از این رو به اون رو میکنه. طاقتشو دارین بریم سراغ یکیشون؟ سلام میکنم به همه شما دوستای خوبم تو کانال کارگاه اسمیت. به کانال خودتون خیلی خوش اومدین. اول میخوام از کامنتاتون تشکر کنم و بعدش هم میخوام یادآوری کنم که با لایک و سابسکرایب ما رو همراهی کنین و اون زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. امروز قراره بریم به یکی از روستاهای فیروزکوه و یه پرونده خونین و جنجالی رو که برای مدت‌ها اهالی رو وحشت زده و مبهوت کرده بود با هم دیگه بررسی کنیم. پس بی معطلی بریم و یه نگاهی بندازیم. سال 1385 به انگیزه انتقام از خانواده همسرش در سر راه آنها قرار می‌گیرد و با یک قبض اسلحه کلاشینکوف و یک قبض اسلحه کلت مبادرت به تیراندازی می‌نماید. در این صحنه متاسفانه نامبرده مرتکب قتل عمدی شده. همچنین در ادامه نسبت به خانم مبادرت به شروع قتل عمد می‌نماید و همچنین در این صحنه برادر نامبرده به نام با هماهنگی و قصد قبلی در ارتکاب این سه فقر قتل عمدی با ایشون همکاری نماید. حسب کیفرخواست تقدیمی و از محضر دادگاه محترم تقاضای اشد مجازات را دارد. حوالی ساعت 8 شب 12 دی ماه سال 85 یکی از اهالی روستای محمودآباد فیروزکوه با 110 تماس میگیره و از یک گروگانگیری مرگبار خبر میده. بلافاصله ماموران پلیس آگاهی دماوند و فیروزکوه با چند تا تیم عملیات ویژه به محل حادثه میرن و مجروحان رو به بیمارستان امام خمینی تهران میفرستن و شروع به جستجو میکنن برای پیدا کردن مخفیگاه متهمان. پلیس متوجه میشه که متهمان دو تا برادر هستن به اسم محمد علی کریمی 27 ساله و حسن کریمی 37 ساله که با یه موتور در حالی که مسلح بودن توی جاده نیسان وانت خانواده همسر محمد علی رو متوقف میکنن و در یک اقدام جنون آمیز به رمضان کریمی پدرزن محمد علی، کفایت کریمی مادر زنش، قربان کریمی برادر زنش و اکبر کریمی عموی زنش شلیک میکنن و بعد مهین کریمی همسر محمد علی رو به عنوان گروگان با خودشون میبرن. پلیس مخفیگاه اونا رو توی روستای محمودآباد پیدا میکنه. سرگرد منصفی فرمانده این عملیات با اونا حرف میزنه و ازشون میخواد که مهین رو آزاد و خودشون رو تسلیم کنن. مذاکره پلیس با گروگانگیرا 4 ساعت ادامه پیدا میکنه و در نهایت اونا تسلیم میشن و مهین رو آزاد میکنن. پلیس از توی خونه یک کلاشینکوف و 2 تا کلت کمری کشف و ضبط میکنه و 2 تا برادر رو برای ادامه تحقیقات به مرکز پلیس میبره. الان شکایت برید مجددا از این دو نفر. تحت چه عنوانی؟ عنوانی که پدر مادرمو کشتن اینا. اصلا اونور قایم کرده بودن. مامان با بالای ماشین بودن. داداشم راننده بود. من بودم و با عمو. بعدن یه ماشین شما وانت بود؟ نیسان بوده. مادر پدر عقب ماشین تو بار قسمت بار. بله. بعدن مامان با اومدم پایین من دیگه اونجا هیچی ندیدم. دیدم یه دفعه شروع کردم به تیراندازی. بعدن یه لحظه داداشم اومد پیش من گفت که من همینجا وایسین تو ماشین فقط تکون نخورین. تا اینو گفت رفت اون طرف دیدیم وایسادن شلیک کرده. دنبال داداشم اونو کشت و اومد. شما به موجب کیفرخواست صادر از دادسرا متهم هستی به 3 فقر قتل عمدی. یکی پدر خانومت، یکی مادر خانومت، یکی هم برادر خانومت و همچنین جرح با اسلحه نسبت به عموی خانومت و ایراد جرح عمدی با اسلحه نسبت به خانومت از جهت جنبه عمومی. من یه آن با تحت تاثیر حرف اینو قرار گرفتم، از حالت طبیعی خارج شدم، شروع به تیراندازی کردم. نمیدونم چند تا تیر شلیک کردم، ولی زمانی که بیاد پایان اون اتفاق اومدم خشاب رو در آوردم، یه دونه تیر بیشتر ندارم که اون یه دونه تیر رو فقط به منظره
خودکشی خودم گرفته بودم واقعا. محمد علی بعد از اینکه زنش رو از صحنه دزدیده و به خونه برده و هر دو تا پاش شلیک کرده بوده تا نتونه فرار کنه، پلیس مهین رو هم برای درمان به بیمارستان امام خمینی تهران میفرسته. از 4 تا مجروحی که توی بیمارستان بودن، قربان برادر مهین که راننده نیسان بوده زودتر از همه فوت میکنه و بعدش پدر و مادرشون و فقط مهین و عمو اکبر که اونم فقط به پاش شلیک شده بوده زنده میمونن و مداوا میشن. محمد علی و مهین فقط 8 ماه از ازدواجشون میگذشته ولی مدام با هم اختلاف داشتن و از نظر محمد علی خانواده مهین که از اول هم با ازدواج اونا مخالف بودن همیشه توی زندگیشون دخالت میکردن. چند روز قبل از حادثه مهین و محمد علی دعواشون میشه و مهین قهر میکنه و میره خونه پدرش و فرداش از محمد علی شکایت میکنه و درخواست طلاق میده. محمد علی با برادرش میرن اونجا و ازشون میخوان که با مهین صحبت کنن تا از شکایتش صرف نظر کنه و برگرده خونه، اما کسی به حرفشون توجهی نمیکنه. روز حادثه محمد علی میفهمه که خانواده زنش قصد دارن با نیسان به دادسرا برن. برای همین با برادرش حسن حوالی جاده روستا کمین و نیسان رو متوقف میکنن و اول باشون حرف میزنن، ولی وقتی حرفا به نتیجه نمیرسه محمد علی یه تیر هوایی شلیک میکنه و بعد قلب پدرزنش رو نشونه میگیره. همه با دیدن این صحنه از ماشین پیاده میشن و فرار میکنن که محمد علی بهشون امون نمیده و پشت سر هم شلیک میکنه و بعدم مهین رو با زور و تهدید به خونه‌شون میبره. یه قبض کلت دست خودم بود با یه دست قبض کلت کلاشین، یه قبض کلاشینکوف، یه دونه کلت و یک جلد کلام الله مجید هم دست داداشم بود. داداشم اومده بود اونجا که ما رو آشتی بده، من اینو قبول نکردم. شما میگید من قصد کشتن نداشتم، با اینکه شما خودتون به خط خودتون نوشتید که من در نزد بازپرس آقای حسینی در دادگستری گفته بودم کسانی که بخواهند مرا از همسرم جدا کنند میکشم. صفحه 34. خب من تا اونجا چطور میگی که من قصد کشتن نداشتم؟ من تا اونجا تا اون لحظه‌ای که اون حرفو نزده بودن خود به خودش نقشه کشتن نداشتم. چون قاضی هیچ کاری چون گفتید که چون قاضی نوشتید البته چون قاضی هیچ کاری نکرد تهدیدم را عملی کردم و روز قبل هم در پاسگاه تعهد داده بودیم که مزاحم این خانواده نشیم. درسته؟ بله. تو همه منابع و متون حقوقی و جرم شناسی یکی از عناصر اولیه شکلگیری تفکر مجرمانه فقره. البته در مورد فقر مالی صحبت‌های زیادی شده، اما از نوع خطرناکتر فقر که انسان رو به رغم تمکن مالی وادار به جرم میکنه کمتر صحبت میشه. فقری که علائم ناپیداش از ظاهر عریان فقر مالی خطرناکتره. فقر فرهنگی. پس قشنگ با علم آگاهی با تصمیم قبلی رفتی قتل انجام دادی، یعنی رفتی ماجرا رو شروع کردی. ماجرا فقط برای تهدید رفته بودم. خب شما قصدتون از این که بعد از اینکه تیراندازی کرده بودید 3 نفر هم کشته بودید و تعدادی هم زخمی کرده بودید، هدفتون از اینکه خانمتون رو می‌خواستید برگردونید به خونه چی بود؟ یعنی زندگی به راحتی زندگی بکنید یا چیزی رو ثابت بکنید؟ نه دیگه، یه چیزی بود که من می‌خواستم تو حرفم واقعیتش بیستم. بهشون گفته بودم زنم تحت هر شرایطی باشه برمیگردم، حتی برای یه ساعت هم شد. نه برای خودتون می‌خواستید ثابت بکنید یا برای دیگران، همسایه‌ها، بستگان؟ نه، من فقط برای زندگی شخصی بودم. من اولین تیر همون تو صحنه تیراندازی کردم. از کجا آورده بودی اسلحه؟ اسلحه تهیه کرده بودم. تهدید کی؟ تهدید خانواده خانمم که اینو برگردونن سر زندگی. چون من 8 ماه با اینا دادگاهی داشتم، 3 جلسه دادگاه رفتم. هر چی اینا التماس خواهش تمنا کردم که تو رو خدا بذارین زندگیمو دوباره سرسامون بگیرم، ولی متاسفانه اینا دوباره با همون جمله جواب منو دادن. اینا گفتن اگر آسمون هم به زمین برسه این زندگی دیگه به زندگی نمیشه. من گفتم چه دلیلی داشت این زندگی به زندگی دیگه نمیشه؟ چرا بقیه رو کشتی شما؟ اختلافی من با خانمم نداشتم، عموم کردم. خانمت با شما اختلاف داشت که طرف اختلافت خانمت بود. حالا اون اختلاف اگر بزرگش کرده الان داره مطرح میکنه. اون موقع ما اختلافی نداشتیم. عموی همسرت چه گناهی حالا داشت؟ یه واقعیت رو خیلی ببینید، من نقشه یعنی تهدید همه اینا رو داشتم که اگر به آرامش و به نظم نرسه همشون رو به همسرت علاقه داشتی؟ بعدش اگه علاقه داشتی با چرا بهش اینو تیر زدی؟ گفتم عموم کردم که من نمیخواستم اصلا به خانمم بزنم، فقط رفتن و همین بدبختی که نه خانمت یه گلوله نخورده بود که چند تا گلوله خورده؟ بله، همه این بدبختی کشیدم به خاطر خانمم کشیدم و اونجا هم که رفتم اصلا نقشه تیراندازی داشتم که به ایشون بزنم. اصلا من رفته بودم اونجا زمانی داشتم میزدم پدر مادرش میزدم خوش انداخت رو پدر مادرش از گله‌هایی که به اون خود بهشون اصابت کرد. و خصوص برگشت خانمم که من گفتم می‌خواستم تعریف کنم که برش کردم اون سر زندگی. شما گفتید که من
برنامه خودم رو به برادرم گفته بودم. ایشون با علم و آگاهی از این که برنامه من چی هست با من همکاری کرده. درسته؟ نه من به این مطرح کردم که یه همچین نقشی دارم، ولی ایشون گفت من با یه جلد کلام الله مجید میام، من هیچ نقشی ندارم اونجا، یعنی هیچ کاری انجام نمیدم، فقط به منظره آشتی دادن میام. خواسته که ما از اینا داشتیم فقط تنها عنوانی که گفتن که ما میخوایم بدون دلیل زن تو ازت بگیریم ببریم به فردی به عقد فلانی داریم. من اونجا تحت تاثیر حرف اینا قرار گرفتم. برای بار اول ازشون خواستم که اگر امکان داره برگرده سر زندگی، تمام این چیزایی که بوده همه رو گذاشت کنیم تموم شده. ولی متاسفانه اینو قبول نکردن. دوباره این مطلب رو عنوان کردن که من تحت تاثیر صحبت اینو قرار گرفتم. حالت طبیعی خود خارج شدم خدا شده. میانجی داشت و با به دست گرفتن قرآن قصد داشت که از درگیری جلوگیری کنه. درسته؟ خب شما چطور به خود اجازه دادی که در مقابل قرآن، این کتاب آسمانی، یه همچین حرکت فجیعی رو انجام بدید و هیچ توجه نکنی که دست برادرت قرآن احتمال داره همون تیر بره بخوره به این قرآن و خب به هر حال این اتفاق هم احتمال داشت این موقع بیفته. چرا میخوام بگم که شما ملاحظه این حالا به زعم خودتون ملاحظه این فکر برادرتون که خیلی هم فکر خب اگه درست بگید خیلی خوبی بوده بخواسته از قرآن استفاده کنه، ایجاد سازش بکنه، چرا این توجه شما نکردید؟ چون من 8 ماه با اینا درگیر بودم، یعنی دادگاهی داشتم. هر کاری کردم که اینا واقعیتش بیان درگیری رو خاتمه بدن قبول نکردن. اونجا رو برای خودم این مسیر رو آخر قرار داده بودم که گفتم اگر شد آشتی، اگه نشد که همون برنامه خودم رو انجام بدم که متاسفانه انجام دادم. تو این پرونده از عناصر گوناگون جرم خبری نیست. این دوتا مجرم نه معتادن و نه تحت تاثیر مشروبات الکلی و روانگردان ها بودن. این بعد مخفی فقر فرهنگیه که باعث میشه آدمایی که از نظر پلیس و نظام قضایی بدون مشکلن یهو یه فاجعه قومی قبیله‌ای درست کنن. محمد علی که متهم ردیف اول پرونده است، حتی تو دادگاه هم حاضر نمیشه از حرف اول خودش برگرده، چون توی ضمیر ناخودآگاهش مجری عدالت بوده و هیچ وقت از کارش پشیمون نمیشه. کلا نظام قومی قبیله‌ای یه سیستم بدوی و قانون گریزه که توی اون بزرگ قوم حق خودش میدونه که در مورد تمام مسائل مهم مثل تولد، ازدواج، فوت و مجازات‌ها که به عهده قانون و نظام قضایی کشوره به تنهایی تصمیم بگیره و دستور بده. توی این پرونده پدر محمد علی قبل از مرگش به حسن گفته که دختر عموشون باید زن محمد علی بشه و از نظر اونا این حکم قطعی بوده و کسی که بخواد این حرف رو زمین بزنه مجرمه و حکمش باید اجرا بشه. میدونین که چه حکمی براتون بریدن؟ حکم قصاص. چه حرفی داری؟ هیچ حرفی ندارم. می‌کنین واقعا این راه حل مناسبی بود؟ راه حل که نبود، نه عنوان کردم راه حل مناسبی نبود. از زمانی که اینا خواستن ازدواج کنن و عروسی کنن، من تحت همه شرایط تحت فشار قرار گرفتم و برای اینا عروسی گرفتم و جشن گرفتم و اینا رو به هم رسوندم و آرزو داشتم که همونطوری که پدرم به من نصیحت کرده بود این دختر باید عروس من بشه، همینا رو به هم رسوندم. و تا این 8 ماهی که اینا دادگاهی داشتن، من چند بار اینو زنگ زدم، خواهش، تمنا، خدا، پیر، پیغمبر، اصلا هیچ حالشون نمیشد ببرم. ببینید اگر شما واقعا در گفتارتون صادق هستید و قصد داشتید که قضیه رو حل کنید، بهترین جا همون مرجعی بود که داشتن میرفتن. یعنی اگه شما میرفتید در همون دادگاهی بود قرار بود برن اونجا، طرفین برن اونجا، میرفتید اونجا این قضیه رو مطرح میکردید، به نظر من عاقلانه تر بود تا اینکه مسلحانه برید وسط جاده جلو ماشین رو بگیرید و شلیک بکنید. این سیستم تیره‌ای یک سیستم بسته خونی هستش که دو پایه هویتی داره، ریش سفیدان و ولیوها و نرم‌های اون تیره. هر کسی که در تیره زندگی میکنه از هر کدوم از اینها عدول بکنه طرد میشه یا کشته میشه. برادرتون رو باش همکاری کردید و حالا که میدونستید که اگر با اینها طرف بشه اینا همه رو خواهد کشت. نه من این قلب اون نمیدونم. اگر باهاش نمیرفتی و کمک نمیکردی این قطرا واقع نمیشه. من کمک اونطوری نکردم، من کمک کردم که فقط به خاطر موضوع حل بشه. من با اون قرآن که رفتم جون با همون می‌خواستم حلش کنم. مثلا بسته بیابان سر گردنه جلوی در گرفتن، اونجا جای حل مشکل نیست. جای حل مشکل جایی هستش که عقل حکم میکنه و اولین محل هم همون دادگاه بود. جناب قاضی من در محل که رفتم هیچ حالشون نشد.
خب شما که 10 سال از ایشون بزرگتر هستی، بزرگش کردی و براش زن قول خودت براش زن گرفتی و به وصیت پدرت عمل کردی، چرا ایشون رو راهنمایی نکردی؟ علت اختلافتون چی بوده؟ چون به حرفای من فقط گوش نمی‌کرد. به حرفای من اصلا توجه نمی‌کرد. خونه بهت میدم گرم سال برو اونجا زندگی کنی، نه اصلا میگفت من نمیخوام بزرگتر داشته باشم، میخوام خودم باشم. پدر میگفت من بزرگتر نیستم، فقط برو تو خونه زندگی کن، دختر منم راحت باشه. به خاطر دختر اصلا توجه نمی‌کرد. به قرآن مجید چای خودشو برمی‌داشت جلوی پدرم چای خودشو برمی‌داشت جلوی دامادش می‌ذاشت، مثل پسرش. به قرآن مجید شما در صحنه گفتید که در همون صحنه گفتید که چون پدرزنم گفته بود که میخوام اینو به شخص دیگری تزویج بکنم، من به خاطر این قضیه کشتمش. میخوام ببینیم علت این درگیری اصلا اصولا چرا به وجود اومده؟ شما چرا قصد زندگی با ایشون نداشتی بعد از 8 ماه حالا زندگی کردن؟ این حرفاش همه دروغ بود. یعنی به راست نمیگفت. من خونه پدر مادرم نمیذاشت. برای من ساعت میگیره. میگفت اگه ساعت 10 رفتی 10:30 حتما باید خونه باشی. شما اگر اون روز به محکمه میرسیدید، یعنی این قضیه اتفاق نیفتاد، به محکمه میرسیدید، احتمال داشت که به زندگیتون برگردید؟ احتمال نداشت. میگم این حرفاش همه دروغ بود. اگر واقعا به دادگاه میرسید شاید همونجا حل میشد، شاید اصلا جدا میشدن از هم دیگه، مسئله تموم میشد، قطعی واقع نمیشد، این گرفتاری ایجاد نمیشد برای شما. ایشون در واقع به لحاظ تعصب و غرور خاص خودش می‌خواسته ثابت بکنه که و میتونه خودش مشکل حل بکنه و به لحاظ فقر فرهنگی که در محیط اینها حاکم بوده و کم سوادیشون، اینا ریشه های در واقع جامعه شناسی و اجتماعی داره. با توجه به تقاضای وکیل متهم اولیادم من سوال بکنم که آیا اجابت میکنین درخواست ایشون رو یا اینکه به نظر خودتون باقی هستید؟ آقای اسماعیل شما بفرمایید که ایشون تقاضا رو این که گذشت کنه شما آقا نمی‌کنید. شما چیکار کنید؟ شما خانم بودید قبول ندید، بله؟ یعنی همون تقاضای اساس رو مستحض. برای خیلی ممنون جناب آقای. ندارم. خیلی متشکرم. از خداوند التماس میکنم، میخوام اصالت دارم که به این جوانای مملکت ما، به این افرادی که نفهمیده نسنجیده اعمال رو مرتکب میشن که خانواده‌هایی رو به این صورت عزادار میکنن، فرصت بده قبل از ارتکاب عمل و قبل از اینکه دست به چنین جنایاتی بزنن به خودشون بیان و بفهمن و از این کار خودداری بکنن و این مسائل به وجود نیاد. قاضی عزیز محمدی بعد از محاکمه متهم و برادرش و شور با 4 مستشار دادگاه، محمد علی رو به اتهام ارتکاب 3 وقایع قتل عمدی به 3 بار قصاص و 2 سال زندان و برادرش حسن رو به اتهام معاونت در قتل به 15 سال زندان و 5 سال تبعید به یکی از مناطق بد آب و هوای کشور محکوم میکنه. کارگاه اسمیتی‌های عزیز و نازنین، این پرونده‌ام تموم شد. اگه نظری یا تجربه‌ای در مورد دعواها و جنایت‌های قومی قبیله‌ای دارین، کامنت کنین تا در موردش بحث بشه. لایک و سابسکرایب کانال رو هم فراموش نکنین که بهترین حمایت از من و کارگاه اسمیته. تا برنامه بعدی و یه پرونده جنجالی دیگه در پناه حق باشین. خدا نگهدارتون.